درود و خسته نباشید مجدد خدمت شما همراهان عزیز و گرامی مجموعه آموزشی ویفاکس کالج. در این قسمت قصد داریم شما رو با ساختار داخلی در مارکت استراکچر در قسمت هفتم آشنا کنیم. ساختار داخلی به این صورت هستش که ما تمام مواردی که عنوان می‌کنیم منظورمون تایم فریم تحلیل و 1 ساعته هستش و تمامی این موارد در تایم فریم تحلیل برای ما انجام خواهد شد در مبحث مارکت استراکچر. زمانی که قیمت یک حرکت صعودی و یک استراکچر صعودی رو انجام میده و بعد از اینکه آخرین سقف خودش رو BOS میکنه، قیمت با این گونه از رفتار از قیمت روبرو خواهد شد. به این صورت که قیمت سقف بالاتر نمیتونه بزنه و با زدن یک سقف پایینتر و شکسته شدن این کف به ما یک تغییر اوردر فلو و یا چوک برای ما تشکیل میده و این به این معنا هستش که قیمت تصمیم گرفته شده با شکسته شدن این کف اصلاح بیشتری رو به سمت پایین، به سمت منشأ حرکتی قیمت و یا اوردر بلاک هایی که در این مسیر قرار دارن خودش رو برسونه و قیمت با این ساختار که ما میتونیم اون رو یک ساختار داخلی در نظر بگیریم خودش رو به سمت نواحی که برای میتیگیت کردن این موج هست نزدیک کنه و صرفا با شکست این کف ها ما تغییر استراکچر نداریم و اینها رو فقط یک BOS داخلی برای رسیدن قیمت به نواحی مد نظر در قیمت هستش و قیمت هر موقع این رفتار رو از خودش نشون داد در مباحث ورود و ستاپ های ورود با اونها آشنا خواهیم شد، ولی در کل ما میتونیم در اصلاح و برگشت قیمت روی بلاک هایی که تشکیل میشه اونها رو روشون ورود داشته باشیم. تا چه زمانی ما میتونیم این بلاک ها رو در نظر بگیریم و ورودهاش رو انجام بدیم؟ به این صورت هستش که ما در مباحث اوردر بلاک حتما به اونها خواهیم پرداخت، ولی صرفا اینکه گوشه‌ای از اون رو متوجه بشیم قیمت بعد از اینکه تغییر اوردر فلو میده و یک چوک داخلی برای ما ایجاد میکنه تصمیم به اصلاح قیمت رو میگیره و ما میدونیم که اینجا برای ما یک منشأ حرکتی هستش و قیمت میتونه خودش رو تا منشأ حرکتی به عنوان آخرین سرپناه و سنگر صعودی بایرها این اصلاح رو انجام بده بعد از اینکه این BOS رو برای ما تشکیل داد و ساختار و دیدگاه ما به سمت صعود قیمت خواهد بود. و قیمت وقتی با برخورد به اوردر بلاک منشأ خودش رو رسوند، ما دیگه انتظاری از اینکه قیمت در ادامه برگرده و خودش رو به آخرین اوردر بلاکی که باعث شکست این سقف شده برسونه ورودی داشته باشیم هرگز این کار رو نمی کنیم و دیگه ورود خودمون رو از روی این نواحی حذف کنیم و انتظار این رو داریم که قیمت تغییر ماهیت بده و اوردر فلو اون مجدد تغییر پیدا کنه و در جهت ادامه صعود و استراکچر صعودی خودش پیش بره و قیمت با رسیدن به این بلاک یک واکنشی رو نشون بده و مجدد با بسته شدن بالای این سقف کلاً اوردر فلو خودش رو به صورت یک استراکچر صعودی تایید بکنه و ادامه مسیر خودش رو به سمت بالا ادامه بده. همین مثال رو در یک روند نزولی بررسی میکنیم. یک اصلاح رو به بالا، یک شکست، یک BOS برای ما تشکیل بده و قیمت در برگشت اصلاح به سمت بالا با تشکیل موجهای کوچکتر بعد از اینکه تونست آخرین سقف خودش رو اوردر فلو رو تغییر بده به سمت بالا یک چوک برای ما تشکیل بده و این دیدگاه رو به ما بده که قیمت حداقل تا 50% از نواحی ارزان خرید این لگ ریزشی رو به سمت بالا اصلاح بکنه و ما این انتظار رو داشته باشیم که قیمت در برگشت به نواحی اوردر بلاک از پایین بتونه ورود بای برای ما تشکیل بده. من نواحی بلاک مشخص شده اونها رو رسم می‌کنم. این بلاک که برای ما تشکیل شده و همچنین
بلاکی که اینجا برای ما تشکیل شده و قیمت میتونه در اصلاح به این بلاک ها به ادامه مسیر صعودی خودش، همونطور که در روند صعودی براتون مثال زدیم، خودش رو به اوردر بلاک منشأ برسونه و وقتی قیمت خودش رو به سمت اوردر بلاک منشأ ما رسون، ما این انتظار رو داریم که دیگه در برگشت قیمت به این کف ورودی نداشته باشیم و دیدگاهمون به ادامه مسیر نزولی در استراکچر نزولی خودش بپردازه و ورود خودمون رو روی این اوردر بلاک حذف کنیم و انتظارمون این هستش که قیمت بتونه حد اقل جایی که ببینه آخرین کفی هست که قیمت از خودش به جای گذاشته و تا اینجا اصلاحی رو انجام بده و اگر مومنتوم و روند بازار در جهت نزولی قوی بود که مجدد باعث بیوس این کف برای ما بشه. من شماتیک بیوس اون رو رسم کنم که کاملا در شماتیکمون متوجه این موضوع بشیم. و این هم آخرین بیوسی بوده که به سمت بالا شکسته شده و در اینجا قیمت اوردر فلو ما مجدد به سمت پایین ادامه پیدا کرده. آیا در ساختارهای داخلی ما میتونیم صرفاً این رفتار رو تا منشأ در نظر بگیریم؟ قطعاً که به این صورت نخواهد بود و در گوشه ای از مواقع میتونیم به این رفتار از قیمت با توجه به نواحی ارزان خریدی که روی چارت در قسمت فرکتال براتون توضیح میدم و نقدینگی متوجه این موضوع خواهید شد. قیمت یک حرکتی رو به بالا انجام میده، یک حرکت اوردر فلو داخلی رو نزولی میکنه، به سمت پایین میاد و صرفاً قیمت با نرسیدن حتما نباید به منشأ حرکتی خودش باشه و قیمت میتونه بعد از اینکه به 50% نواحی ارزان خرید خودش رسید، قیمت منتظر بمونیم تا مجدد تغییر اوردر فلو بده و بالاترین سقف خودش رو بیوس کنه و اونگاه هستش که ما انتظار داریم قیمت با اصلاحی که رو به پایین انجام میده به ادامه روند صعودی خودش بپردازه. به چه صورت؟ به این صورت که قیمت اینجا برای ما آخرین بیوس داخلی رو تشکیل میده. ما انتظار ریزش از این اوردر بلاک رو برای رسیدن قیمت به منشأ حرکتی داریم، ولی میبینیم که قیمت میتونه بالای این سقف بیوس کنه و دیدگاه ما رو نسبت به ادامه نزول کنسل کنه و ما بعد از بیوس شدن این سقف منتظر بمونیم تا قیمت بتونه خودش رو به بلاک مورد نظری که باعث شکست این سقف شده و اون رو میتونیم به عنوان اوردر بلاک تغییر دهنده قیمت در نظر بگیریم و صرفا خودش یک منشأ حرکتی هم بعد از شکسته شدن این سقف برای ما در نظر گرفته میشه و در ادامه میتونیم روی همین بلاک با توجه به اینکه اوردر بلاک ها بعد از اینکه سقف ها رو بیوس کنن برای ما تشکیل میشن، اینجا یک ورود مجدد در جهت ساختار صعودی خودمون به این صورت داشته باشید که قیمت بعد از بیوس کردن این سقف حرکت اصلاحی رو به سمت پایین انجام بده، حالا یا با ساختار داخلی یا به صورت یک پارچه به سمت پایین حرکت کنه و روی اوردر بلاک منشأمون که پایین ترین کف قیمتی اون رو در نظر میگیریم به سمت بالا مجدد حرکت خودش رو ادامه بده. دوستان برای مثال یک استراکچر نزولی رو که ساختار داخلی اون رو بخوایم بررسی کنیم در این نمودار با همدیگه بهش میپردازیم. یک حرکت رو به بالا داریم به صورت شماتیک که این سقف رو برای ما بیوس کرده و در ادامه باعث شکست این کف شده و استراکچر ما نزولی شده. حرکت رو به پایین، حرکت رو به بالا، حرکت رو به پایین داریم. اینجا هیچ حرکتی رو به بالا نداریم و مستقیم قیمت به پایین حرکت کرده. مجدد دو کندل که رو به بالا داریم، یک حرکت رو به بالا، حرکت رو به پایین، دوباره مجدد یک حرکت رو به بالا داریم. آیا رو به پایین میتونیم در نظر بگیریم؟ این دو کندل اینجا برای ما تایید کرده. یک حرکت رو به بالا و اینجا رو به عنوان آپدیت این دو کف اینجا رو در نظر خواهیم گرفت. حرکت رو به بالا، این تک کندل خیلی کوچیکه، ما نمیتونیم اصلاحش رو به پایین در نظر بگیریم.
و تأثیری هم به عنوان ساختار داخلی که به عنوان یک رنج قیمتی در موردش صحبت کردیم نمیتونه داشته باشه روی رسم شماتیک ما. پس من اون رو مستقیم به سمت بالا میگیرم، این حرکت رو، یک حرکت رو به پایین، مجدد حرکت رو به بالا داریم، حرکت رو به پایین هم داریم و این رنج هم برای ما یک رنج داخلی حساب میشه. تا زمانی که این سقف برای ما شکسته نشه ما دیدگاهی روی این سقف و کف‌ها نداریم و اونها رو به عنوان نقدینگی فقط در نظر میگیریم و صرفا یک ساختار داخلی برای این رنج ساختار داخلیمون هستش و اینجا یک حرکت رو به بالا رو داریم. خب من BOS ها رو مشخص کنم. اینجا یک BOS نزولی داریم، مجدد این حرکت رو به پایین، اینجا هم یک BOS نزولی که از لحاظ تناسب دوست دارم بچه ها یک یادآوری کنم خدمتتون، این هستش که ما وقتی این BOS رو به پایین تشکیل میشه باید تناسب اون رو، مقیاس اون رو با آخرین سطح قبلی خودش بسنجیم و ببینیم که آیا این اصلاحی که انجام داده به اندازه نصف یا بیشتر از این اصلاح هست یا نه، که به صورت چشمی هم کاملا این مشخص هستش و ما میتونیم استراکچر نزولی خودمون رو تشکیل بدیم. این بلاک به عنوان منشأ حرکت قیمت برای ما در نظر گرفته میشه و اما بریم بپردازیم به ساختار داخلیمون. یک حرکت رو به بالا داشتیم، یک حرکت رو به پایین که نتونست این کف رو برای ما بزنه و بعد از شکسته شدن این سقف که اینجا برای ما BOS نکرده و صرفا فقط با یک شادو تونسته بالای اون نفوذ کنه و ما این رو نمیتونیم به عنوان BOS در نظر بگیریم و بخوایم روی اینجا بلاکی رو مشخص کنیم برای ورود در نظر داشته باشیم، این بلاک رو بگیریم و بخوایم ورودی رو داشته باشیم. حرکت هایی که به صورت شادو بالای یک سقف زده میشن به عنوان BOS محسوب نمیشن و شاید فقط برداشت نقدینگی باشه و قیمت بخواد به ادامه مسیر خودش ادامه بده و ما فقط روی شکست هایی که با بدن هست میتونیم ورود داشته باشیم. مجدد یک حرکت رو به بالا و بلاکی که میتونیم براش در نظر بگیریم این آخرین کندلی هستش که ما پایین ترین کف رو برای ما تشکیل داده. ما اون رو رسم کنیم و همونطور که گفتم بچه ها ببینید این حرکت هایی که رو به پایین به این صورت با این کندل ها شکل میگیره از این لحاظ هستش که فقط نقدینگی ایجاد کنن و دیدگاه بدن که برگشت قیمت روی اونها ورود داشته باشیم ما و صرفا ما نمیتونیم از اونها استفاده کنیم. در مبحث اوردر بلاک ها با کوچیک شدن و اندازه مناسب برای ورود که به ما تیپی مد نظر رو بده حتما راجبش صحبت خواهیم کرد. ما اینجا میتونیم یک ورود داشته باشیم به عنوان ساختار داخلی به استاپ پشت خود همین محدوده و آخرین جایی که قیمت فعلا از خودش به جای گذاشته این سقف هستش و میبینیم که تیپی خودش رو به ما داده. من این رو پاک میکنم، مجدد شماتیک رو رسم میکنیم. اینجا این حرکت رو به پایین رو داریم، این تک کندل رو داریم رو به بالا. آیا تونسته شکست بده پایینش؟ بله، پس این حرکت یک حرکت رو به بالا میشه. مجدد حرکت رو به پایین داریم توسط این دو کندل، حرکت رو به بالا، حرکت رو به پایین و مجدد حرکت رو به بالا و حرکت های رنج های داخلی که برای ما اینجا تشکیل شدن. اینجا حرکت رو به پایین نداریم، مستقیم تا اینجا رو به بالاییم، اینجا رو به پایین هستیم. تا همینجا رو در نظر میگیریم. قیمت یک BOS رو برای ما اینجا تشکیل داده و ما این انتظار رو داریم که قیمت با رسیدن به این بلاک مجدد برای ما یک ورودی رو تشکیل بده. اما از اون جهت که در قسمت منشأهای حرکتی و نقدینگی ها صحبت کردیم، ما گفتیم کف هایی که برابر ساخته میشن این خاصیت رو دارن که در ادامه قیمت بیاد زیر اونها رو به عنوان برداشت نقدینگی و زدن استاپ ها زیر اونها رو بزنه و مجدد به ادامه مسیر حرکت خودش بپردازه و گفتیم که زمانی که قیمت یک سطح کاملا برابر میسازه بعد از اینکه قیمت اصلاحی رو برای ما رو به بالا انجام داد، ما موظف هستیم که از معامله خودمون خروج پیدا کنیم و منتظر باشیم تا برداشت نقدینگی از این کف انجام بشه. من چارت رو به جلو میبرم و مشاهده میکنیم که همچنان ما ساختارمون به سمت بالا با شکستن این سقف تشکیل خواهد شد و قیمت
صرفا با شکسته شدن این سطح نمیتونه به ما یک دیدگاه نزولی بده و ما گفتیم که اینجا رو به عنوان یک نقدینگی در نظر میگیریم و همونطور که میبینیم قیمت اومده این نقدینگی رو اینجا ورود بهش پیدا کرده و با میتیگیت کردن و اصلاح بیشتر از این موج تونسته تیپی ما رو به سمت بالا داشته باشه و به سمت منشأ حرکتی خودش ادامه پیدا کنه تا ما تغییر ساختار رو بتونیم مجدد و همراه داشته باشیم.